سلام دوستان عزیزم، حالتون چطوره؟ من دکتر الهام رضایی هستم و امروز میخوام در مورد کبد چرب، یکی از شایع‌ترین مشکلات خاموش بدن صحبت کنم. مشکلی که خیلی وقتها هیچ درد و علامتی نداره، اما به مرور میتونه روی سلامتی کلی بدن تاثیرات خیلی زیادی رو بذاره. اول یک نکته خیلی مهم، کبد چرب یک نوع نیست و دو نوع داره و اگر از هم تفکیکشون نکنیم درمان هم در مسیر درستی قرار نمیگیره. نوع اول کبد چرب الکلی یا Alcohol Related Steatosis هست. در نوع الکلی کبد چرب وقتی الکل وارد بدن میشه، کبد اون رو تبدیل به ماده سمی به نام استالدهید میکنه. این ماده به سلولهای کبدی آسیب میزنه و باعث التهاب و تجمع چربی داخل کبد میشه. و اگر مصرف الکل ادامه پیدا کنه، این وضعیت وارد مرحله شدیدتری به نام التهاب الکلی کبد میشه و در این مرحله سلولهای کبدی متورم و ملتهب میشن و کم کم کبد شروع به ساختن بافت اسکار میکنه و ادامه این روند میتونه منجر به فیبروز و در مراحل بالاتر میتونه منجر به سیروز کبدی بشه. و در مرحله پیشرفته تر یا مرحله سیروز دیگه عملکرد کبد مختل میشه. نوع دوم کبد چرب نوع متابولیک هست که نوعی که بسیار شایعه و ربطی به الکل نداره، اما الکل میتونه تشدیدش کنه. در نوع MASLD مشکل از متابولیسم شروع میشه. قند زیاد، فروکتوز، مقاومت به انسولین، چاقی، خواب نامنظم، استرس مزمن و در بعضی‌ها ژنتیک عامل این نوع هستند. در این حالت چربی به شکل تریگلیسیرید داخل هپاتوسیت‌های کبد جمع میشه و چیزی رو میسازه که ما بهش میگیم استئاتوز کبدی. برای اینکه دقیق بدونیم شدت بیماری چقدره، کبد چرب به چندین مرحله تقسیم میشه. گرید اول یا مایلد استیتوسیس که حدود 5 تا 20% سلول‌های کبد چرب شدن و کاملا قابل برگشته. گرید دو یا مودریت که 20 تا 34% سلول‌ها چرب شدند و در این مرحله حساسیت به انسولین معمولاً مختل میشه. گرید 3 یا سور که از همه خطرناکتره و معمولاً بیش از 34% سلول‌ها دچار چربی شدند و احتمال التهاب و فیبروز بالاتری در این مرحله. و این مرحله نیازمند مدیریت جدی‌تر و درمان جدی‌تریه. چرا این وضعیت خطرناکه؟ چون اگر چربی طولانی مدت داخل کبد بمونه، کبد واکنش‌هایی مثل التهاب خفیف، آسیب‌های سلولی یا تشکیل فیبروز نشون میده و اگر این روند ادامه پیدا کنه، متاسفانه منجر به سیروز کبدی میشه. و مشکل اینجاست که تمام این مسیر معمولاً بدون علامت ادامه پیدا میکنه. با هم بررسی کنیم و ببینیم علت‌های به وجود اومدن کبد چرب چیه. مورد اول مصرف زیاد فروکتوز. نوشابه، آب میوه، دسر، شیرینی فروکتوز رو مستقیما وارد کبد میکنن و تبدیل به چربی میشن. مورد دوم مقاومت به انسولینه. وقتی بدن نسبت به انسولین مقاوم میشه، چربی ها بیشتر در شکم و کبد ذخیره میشن و این یکی از عوامل اصلی کبد چرب متابولیسمه. مورد بعد اختلالات عملکرد میتوکندریه که میتوکندری نمیتونه چربی رو به صورت کامل بسوزونه و باعث ذخیره چربی داخل سلول میشه. مورد بعدی ژنتیکه. ژن‌هایی مثل PNPLA3 باعث به وجود اومدن کبد چرب حتی در افراد لاغر میشه. مورد بعد استرس مزمن طولانیه. استرس‌های طولانی مدت هورمون کورتیزول رو بالا نگه می‌دارن و این وضعیت باعث مقاومت به انسولین و افزایش ذخیره چربی در کبد میشه. مورد آخر کمخوابی و بی‌تحرکیه که باعث میشه تنظیم هورمون‌ها مختل بشه و مجدداً مقاومت به انسولین رو زیاد میکنه. حالا که عوامل به وجود اومدن کبد چرب رو با هم دیگه مرور کردیم، ببینیم راه تشخیص درست کبد چرب چیه. چون معمولاً کبد چرب علائم خاصی نداره. مورد اول تشخیص با سونوگرافیه. اگرچه دقیق ترین نیست، اما مرحله اول تشخیصه. چون در استئاتوز کبد اکوژن‌تر یا روشن‌تر در سونوگرافی دیده میشه. مورد دوم فیبرو اسکن هست که بهترین روش غیر تهاجمی برای بررسی مقدار چربی
و بررسی میزان سفتی و بررسی فیبروز کبدیه. مورد بعد آزمایش خون هست که در اون باید فاکتورهایی مثل ALT، AST، GGT، FBS و HbA1c، توتال کلسترول، LDL، HDL و TG یا تریگلیسیرید حتما باید بررسی بشه. گاهی MRI و بررسی بیوپسی کبد هم برای مراحل پیشرفته استفاده میشه. حالا بریم سراغ درمان کبد چرب. خوشبختانه کبد یکی از ترمیم پذیرترین اندامهای بدنه، به شرط اینکه فشار از روش برداشته بشه. در کبد چرب باید محرک‌ها حذف بشن، مثل نوشابه، آب میوه، شیرینی، غذاهای صنعتی و الکل. فراموش نکنید که کسی که کبد چرب متابولیسم داره، الکل براش مثل بنزین ریختن روی آتیش میمونه و میتونه باعث پیشرفت بیماری و خطرناک شدن گرید اون بشه. مورد دوم برای درمان اصلاح سبک زندگیه. پیاده‌روی‌های نیم ساعت تا 45 دقیقه در روز، خواب منظم و مصرف پروتئین‌های کافی و سبزیجات پرفیبر و کاهش لیت نایت ایتینگ یا دیر خوردن غذا در شب. مورد بعد که کمک کننده هست استفاده از مایه‌های چرب، روغن زیتون، آجیل‌ها، سبزیجات برگ‌پهن و انواع توت هاست. روند بهبودی هم در گرید 1 بین 4 تا 6 هفته، در گرید 2 بین 2 تا 3 ماه و در گرید 3 بین 3 تا 6 ماه طول میکشه. و خبر خوب اینه که کبد با کمی تغییر و نظم کاملاً توانایی برگشت داره. خب دوستان عزیزم، کبد چرب رو با هم بررسی کردیم. در ویدیو بعدی دقیقاً توضیح میدم که کدوم مکمل‌ها واقعاً برای کبد چرب مفیدن و کدوم فقط تبلیغاتند. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و برای دوستاتون هم شیر کنید و اگر سوالی دارید در کامنت ها برام بنویسید. مراقب خودتون و سلامتیتون باشید و تا ویدیو بعد خدا نگهدار.